درود بر شما. محمد لامعی هستم و میخوام بخش دیگری از کتاب حال درمانی با دستان شفابخشو که نوشته باربارا آن برنر هست براتون بخونم. خوشحال میشم اگر لایک کنید و برای دوستان خودتون ارسال کنید. تقدیم به همه کسانی که در راه سفر به خانه اند. حوزه انرژی شخصیت کلامی. ساختار کلامی شکل 13-5 به داشتن حاله‌ای تهی، آرام و ساکن تمایل دارد. قسمت عمده انرژی او در ناحیه سر قرار دارد. قشاع بیرونی کالبد اتری که دارای رنگ آبی روشن است با پوست بدن او فاصله اندکی دارد. کالبد عاطفی نیز به سمت داخل پسروی کرده و حاوی رنگ زیادی نیست. این کالبد در نگاهی کلی تهی است. کالبد ذهنی درخشان و معمولاً زرد است. لایه‌های برتر حاله شفافیت زیادی ندارند. قشاع بیرونی کالبد تخم مرغی یا کالبد هفتم قوس کاملی ندارد. زیاد درخشان نیست. نوری طلایی دارد که بیشتر به نقره‌ای متمایل است و در حوالی پاها تهی است. بیشتر چاکراها احتمالاً بسته یا از انرژی تخلیه شدند. ممکن است چاکرای تاج و پیشانی باز باشند که دلیل این امر شفافیت ذهنی و معنوی این شخصیت است. چنانچه او برای دستیابی به رشد فردی تلاشی به عمل آورده باشد، امکان دارد بخش پیشین چاکرای جنسی نیز باز شود. بدین ترتیب او به مسائل جنسی علاقه‌مند بوده و گروهی از این عواطف را به خود جذب می کند. شمای درجات فعالیت انرژی در سر این شخصیت در قسمت پایین شکل 13-5 مشاهده می شود. همانطور که در شکل می بینیم قسمت اعظم انرژی در بخش پیشین و نیمکره های جانبی مغز قرار دارد و کمترین میزان انرژی در بخش پسین سر دیده می شود. بنابراین تمرکز اصلی این ساختار شخصیتی در حیطه کلامی و عقلانی رخ می نماید، نه فعالیت های جسمی. نخستین سپر دفاعی که مورد استعمال شخصیت کلامی قرار می گیرد از نوع انکار لفظی، مکش لفظی و با تیرهای لفظی همراه است که این تیرها بیشتر برای جلب توجه به کار می روند تا ایجاد خشم در مخاطب. این روش استعمال تیرهای لفظی با شیوه شخصیت مازوخیستی مغایرت دارد. این شیوه در فصل 12 تشریح شد. رسالت و خویش برتر ساختار کلامی. این شخصیت باید به خلقت عادت کرده روند توسل به هر چیز را معکوس کند. آنچه که او بدان نیازمند است بخشایش و ایثار است. به جای ظاهر شدن در نقش قربانی، او باید نیازهای حقیقی خیش را شناسایی کند. او باید با وحشت تنهایی مواجه گردد. در عمق خلأ درونی خیش غوطه‌ور شود و وحدت آن را با هستی تجربه کند. هنگامی که نیازهای خود را تحت کنترل درآورده و اتکا به نفس خیش را باز یابد، می تواند ادعا کند که آنچه را می خواهد در تصاحب دارد. سپس می تواند انرژی نهفته در درون خود را جاری سازد. منظر درونی شخصیت کلامی همچون سازی خوش‌آواست. او باید این ساز را به درستی کوک کند و قطعه خود را اجرا نماید. هنگامی که او نوای منحصر به فرد خیش را در سمفونی هستی بنوازد، به رضایت دست می‌یابد. با رها شدن خیش برتر، او می‌تواند از قوای عقلانی خود به خوبی بهره برداری کند و این استعداد را در کارهای خلاقه هنری و علمی به کار اندازد. او تعلیم دهنده علوم طبیعی خواهد بود، زیرا بسیاری از محتویات طبیعت از نظر او جالب هستند. او همواره قادر است دانسته های خود را با عشقی که مستقیما از قلبش سرچشمه میگیرد پیوند دهد. شخصیت کاذب یا روانپریش. شخصیت کاذب یا روانپریش در اوان کودکی
توسط یکی از والدین، معمولاً از جنس مخالف، تلویحاً فریفته شده است. والد چیزی را از کودک دریغ کرده و طفل در مثلث والدین کودک دریافته که والد همجنس از او حمایت نمی کند. بنابراین به والد جنس مخالف روی آورده است. او آنچه را که می‌خواست به دست نیاورد و احساس کرد به او خیانت شده است. بنابراین با تحت نفوذ درآوردن همان والد این احساس را جبران کرد. پاسخ کودک به شرایط موجود اقدام به تسلط بر دیگران به هر وسیله ممکن بود. برای این کار او میبایست برتری خیش را حفظ میکرد و در صورت لزوم دروغ میگفت. او خواهان حمایت و تشویق است، اما در برخورد با دیگران با عبارتی مانند تو باید نفوذ مستقیم خود را اعمال می کند تا بدین وسیله آنان را به تسلیم وادارد. این شیوه به دریافت حمایت از جانب دیگران منتهی نمی شود. تمایلی مهیب برای اعمال قدرت منفی در این شخصیت بارز است. او نیازمند نفوذ بر دیگران است و برای اعمال این سلطه‌گری دو راه را در پیش روی دارد: تهدید و اعمال زور، یا خرابکاری و هتک حرمت پنهانی دیگران. او بسیاری از اوقات با روشی خصمانه و همراه با مقادیری متنابهی خیال بافی از قوای جنسی خود استفاده می کند و تمام تلاش و انرژی او مصروف تصویر مطلوب ذهنی او از خیش می گردد. احساس نیرومند برتری جویی و تحقیر دیگران پرده است که عقده حقارت عمیق او را می پوشاند. در جلسه درمان نخستین شکایت او حاکی از احساس شکست است. او خواهان پیروزی است، اما برای او تحت حمایت قرار گرفتن به معنی تسلیم و نتیجه شکست است. بنابراین وجه منفی اراده او اینگونه تجلی می‌یابد: اراده من پیروز خواهد شد. این طرز تفکر محدودیتی دو جانبه پدید می‌آورد. اگر حق به جانب من نباشد، ترجیح می‌دهم بمیرم. اعتماد شفاگر اوست. در روند درمان نخستین لایه شخصیتی نقابی است که میگوید حق با من است، تو اشتباه میکنی. سپس با کاوش عمیق‌تر خیش حقیر میگوید بر تو تسلط مییابم. با آغاز روند بهبودی خیش برتر رها شده و میگوید تسلیم میشوم. نیمه فوقانی بدن او ظاهری برافروخته دارد و جریان انرژی بین دو نیمه فوقانی و تحتانی متوقف است. انرژی در ناحیه لگن کمتر از حد طبیعی سرد و متراکم است. تنش شدیدی در ناحیه شانه ها، ریشه جمجمه و چشم ها وجود دارد. پاها ضعیف بوده با زمین ارتباط ندارند. او در مقابل وحشت از شکست مقاومت می کند و بین دو جنبه وابستگی به دیگران و نیاز به تسلط بر آنان سرگردان است. وحشت او از این است که تحت سلطه یا مورد بهره برداری دیگران قرار گیرد و بدین طریق قربانی شود. این از دیدگاه او حقارت محض است. قوای جنسی او در بازی قدرت به کار گرفته می شود و در این پیروزی کسب لذت در درجه دوم اهمیت قرار دارد. وی با محتاج کردن دیگران به خود تلاش می کند تا نیاز خیش را مخفی کند. حوزه انرژی شخصیت روانپریش. قسمت اعظم انرژی او در بخش فوقانی بدن قرار گرفته است. این انرژی ابتدا بیش از حد فعال است و سپس تنزل می‌یابد. حوزه انرژی شخصیت کاذب شکل 13-6 در بخش تحتانی تهی و در تمام سطوح حاله در بخش فوقانی دارای انرژی است و بدین ترتیب شکل تخم مرغی آن دچار اختلال شده است.
کالبد اتری در ناحیه پاها رقیق می شود و معمولاً دارای رنگ آبی تیره است که نسبت به شخصیت شیزوئیدی یا کلامی طیف برتری دارد. کالبد عاطفی نیز در بخش تحتانی پرتر است. کالبد ذهنی در قسمت جلوی بدن برآمدگی بیشتری دارد، در حالی که کالبد عاطفی در ناحیه میانی دو استخوان کتف متورم است و چاکرای مربوطه که مرکز اراده است به شدت رشد یافته است. لایه‌های فوقانی حاله نیز در قسمت بالای بدن قوی‌تر و شفافترند. تغییر شکل چاکراها در این شخصیت معمولاً به صورت مراکز باز اراده در ناحیه شانه‌ها و ریشه گردن و بزرگی بارز مرکز اراده بین استخوان‌های کتف که به دلیل استعمال بیش از حد به وجود آمده دیده می شود. کانون انرژی مناطق پیشانی و تاج باز هستند و سایر چاکراها به خصوص مراکز مربوط به عواطف بستند. بخش پسین چاکرای جنسی باز است، بنابراین او در درجه اول از انرژی ذهنی و اراده خود استفاده می کند. الگوی فعالیت انرژی در مغز قدرتمند است و انرژی موجود در بخش‌های پیشین دارای درخشش است. این فعالیت در جهت پس سر به تدریج کاهش می‌یابد و در ناحیه پسین بسیار ساکن و معمولاً تا حدودی کدر است. این الگو نشان می‌دهد که او به فعالیت‌های ذهنی بیش از فعالیت‌های جسمی علاقه دارد، در حالی که باید راهی برای فعال کردن اراده خود بیابد. در نتیجه فعالیت شدید لوب‌های پیشین مغز این فرد قوس‌هایی از انرژی را به سوی سر دیگران می‌فرستد و آنان را با روش چنگک ذهنی تحت تسلط قرار می‌دهد. سپر دفاعی انکار لفظی تا حدودی در این فرد قابل تشخیص است، مانند مورد سپر دفاعی هیستریک. او قادر است همچون آتشفشانی از شدت خشم منفجر شود، ولی انرژی متعادل و کنترل شده او به آشفتگی معمول این نوع سپر دفاعی اجازه ظهور نمی‌دهد. رسالت و خویش برتر شخصیت روانپریش. شخصیت روانپریش باید به موجودیت درونی و عواطف جنسی خود تسلیم گردد تا بدین وسیله با تخلیه تدریجی نیمه فوقانی حوزه انرژی خود و به تبع آن وانهادن تمایل به تسلط بر دیگران تسلیم حقیقی را تجربه کند. او با این عمل قادر می گردد به اشتیاق عمیق خود برای حضور در واقعیت اجازه حضور دهد و با دوستان خود ارتباط برقرار کرده احساس انسان بودن کند. دورنمای باطنی شخصیت روانپریش سرشار از خیالات و ماجراهای افتخارآمیز است. در این جهان درونی همواره فردی که دارای حقانیت و صداقت است پیروز می گردد. ارزش‌های شرافتمندانه که به واسطه دلیری و شهامت پاسداری می شوند محور اصلی این جهان محسوب می گردند. او برای انتقال و نشر این ارزش‌ها در جهان مادی اشتیاقی راستین دارد و زمانی خواهد رسید که در این امر توفیق یابد. با رها شدن انرژی‌های خویش برتر، او به انسانی صادق، شریف و پاسدار راستی بدل خواهد شد. هوش سرشار او می‌تواند با یاری دیگران در امر یافتن حقیقت وجودی خویش در خدمت مشکلات دیگران و اختلاف‌ها قرار گیرد. او با صداقت خود قادر است صداقت باطنی را در دیگران بیدار کند. وی در مدیریت طرح‌های پیچیده و بزرگ بسیار متبحر است و قلبی سرشار از عشق در سینه دارد. ساختار شخصیت مازوخیستی. عشقی که در دوران طفولیت به این شخصیت عطا شده عشقی شرطی بوده است. مادر وی
فردی مسلط و فداکار بود که حتی خوردن و غذای حاجت او را تحت تسلط داشته است. کودک آموخته بود که همیشه در ازای اظهار وجود یا اعلان آزادگی خود احساس گناه کند. همه کوشش های او برای مقاومت در برابر فشار مهیبی که بر او وارد می آمد خنثی و سرکوب شده بود. او اکنون احساس در دام افتادگی، شکست و تحقیر می نماید. پاسخ او به این شرایط پناه بردن به عواطف و خلاقیت بود. در واقع او تلاش کرد تا همه چیز را به درون بریزد. این امر به نوبه خود خشم و نفرتی درونی را به وجود آورد. او خواهان استقلال است، ولی در برخورد با دیگران با به کار بردن کلماتی مؤدبانه و قدری ناله و زاری به طور غیر مستقیم تلاش می کند تا آنان را تحت نفوذ خود درآورد. نتیجه این عمل تمسخر دیگران است. در نتیجه مورد تمسخر قرار گرفتن او فرصتی می‌یابد تا خشم خود را ابراز کند. در واقع او پیش از این مرحله نیز خشمگین بود، ولی در این شرایط حق ابراز آن را یافته است. این چرخه‌ای است که موجب وابستگی او به دیگران می شود. در وجه منفی او رنج می کشد، می نالد و گله می کند. ظاهراً فروتن است، ولی در واقع هرگز به چیزی تن در نمی دهد. عواطفی چون کینه، بدبینی، خصومت، برتری جویی و ترس در درون او متراکم شده‌اند و این کیفیات به انفجار خشمالود او منجر می گردد. ممکن است او ناتوان باشد و علاقه شدیدی به مجلات ممنوعه نشان دهد. زنی که دارای چنین شخصیتی است احتمالاً اشتیاقی به عمل آمیزش نداشته آن را عملی کثیف می انگارد. در جلسه درمانی او از تنش گله می کند و مایل است از این وضع رهایی یابد، اما به طور ناخودآگاه اعتقاد دارد که آزاد کردن و پذیرفتن محتوای درون به تسلیم شدن و حقارت می انجامد. بدین ترتیب این نیت ناخودآگاه منفی در درون محبوس می گردد و عشق به منفی بافی را به وجود می آورد. مشکل دو جانبه‌ای که در اینجا وجود دارد چنین است: خشمگین شدن یا نشدن. هر دو به تحقیر شدن می انجامد. برای حل این معضل وی باید به موجودی مثبت بدل شود، آزاد باشد و ارتباطات معنوی خیش را برقرار سازد. در روند درمانی نخستین لایه شخصیتی که با آن روبرو می‌شوم نقابی است که میگوید پیش از آن که دیگری به من صدمه زند خود این کار را میکنم. با گذشت زمان و ادامه درمان و کشف این دورنمای درونی خیش تحتانی به حوزه آگاهی وارد شده و میگوید به تو کینه می‌ورزم و تو را تحریک میکنم. این روند در نهایت به بیداری خیش برتر منجر می شود که مشکلات را بدین طریق حل می کند. من آزادم. این شخصیت به لحاظ جسمی دارای عضلاتی بیش از حد رشد یافته، سنگین و متراکم است و در ناحیه مچ و گردن دچار نارسایی است. او در گردن و لگن خود تنش زیادی دارد. انرژیش در ناحیه گلو مسدود شده و سرش به سمت جلو برآمدگی دارد. او از جهت روانی فردی است در خود فرو رفته و اسیر در مردابی که مرتباً ناله سر می‌دهد و شکوه می‌کند. عواطف را پس می‌زند و برانگیخته می‌گردد. چنانچه تحریکات دیگران مؤثر نباشد، بهانه‌ای برای انفجار می‌یابد. او خود نمی‌داند که دیگران را تحریک می‌کند و به خیال خود در حال جلب رضایت آنان است. حوزه انرژی شخصیت مازوخیستی. قسمت اعظم انرژی او در درون صرف می شود. با اینکه فعالیتی بیش از حد دارد، اما از درون می جوشد. حوزه انرژی شخصیت مازوخیستی شکل 13-7
کاملا متورم است. کالبد اتری متراکم ضخیم و زمخت است و رنگ آن به جای آبی از طیف‌های خاکستری تشکیل شده است. کالبد عاطفی او مملو از انرژی، سرشار از رنگ و مانند کالبد اتری تقریباً همیشه دچار اختلال است. کالبد ذهنی حتی در بخش‌های تحتانی بدن بزرگ و درخشان است. بخش‌های عاطفی و عقلانی منسجم‌ترند. کالبد آسمانی او در سرتاسر بدن درخشان است و دارای رنگ‌های ارغوانی روشن، زرشکی و آبی می باشد. قشاع تخم مرغی کاملا متورم و دارای رنگ طلایی مات است. این کالبد در بخش پایینی دارای کمی اضافه وزن است، بدین معنی که شکل آن بیشتر بیضوی است تا تخم مرغی. لبه بیرونی آن به شدت مشخص بوده و دارای کشیدگی و ضخامتی تقریباً بیش از حد است. چاکراهایی که معمولاً بیش از آغاز درمان باز هستند عبارتند از چاکرای پیشانی و مرکز خورشیدی. بخش پسین چاکرای جنسی احتمالاً نیمه باز است. بنابراین اعمال او از ابعاد ذهنی، عاطفی و ارادی سرچشمه می‌گیرند. الگوی فعالیت انرژی در مغز نشان دهنده فعالیت در نواحی پیشین، جانبی و شکمچه میباشد. مقداری از این فعالیت در ناحیه کوچکی در مرکز پس سر مشاهده می شود که نسبت به سایر مناطق دارای فعالیت کمتری است. سپر دفاعی مازوخیست ها معمولاً شاخک حساس، در خود فرو رفتن و تیرهای لفظی است. رسالت و خویش برتر شخصیت مازوخیستی. او باید با توسل به تهاجم خود را از حقارت برهاند و به گونه‌ای فعالانه و در تطابق با امیالش از هر راهی که خود تشخیص دهد ابراز وجود کند. دورنمای این شخصیت را میتوان به ملیل دوزی طلایی و نقره‌ای تشبیه کرد. نیروی خلاق او در قالب طرح‌های زیبای پیچیده‌ای که هر یک از دیگری متمایز و نشانگر سلیقه‌ای منحصر به فرد است جلوه می‌کند. وجه تمایز این طرح‌ها اهمیت زیادی دارد. هنگامی که او چنین خلاقیت توسعه یافته‌ای را متجلی می‌کند، جهان به شگفت در می‌آید. انرژی خویش برتر او مالامال از احساس اهمیت برای دیگران است. او مصالحه‌گری ذاتی است. قلبی بزرگ دارد و دارای احساس حمایت و بخشایش بسیاری است. این احساس چه در حیطه انرژی و چه در باب تفاهم با دیگران بارز است. وی دارای شفقتی عمیق و در عین حال ظرفیتی بالا در مزاح و شادمانی است. در بزلگویی و خوشدلی خلاق است و تمام این استعدادها را از خود بروز می دهد. او در آنچه اراده کند برتری می یابد. شخصیت انعطاف ناپذیر. این فرد در کودکی در معرض اعتراضات والد جنس مخالف بوده است. کودک این اعتراضات را به حساب خیانتی در عشق گذاشت، زیرا از دیدگاه اطفال لذایذ و تمایلات جنسی و عشق با هم تفاوتی ندارند. برای جبران این کوتاهی او عزم کرد تا تمام عواطف مربوطه از قبیل رنج، خشم و احساسات را پس زده، بدین وسیله آنها را کنترل نماید. از دیدگاه این شخصیت تسلیم عملی هراس‌انگیز است، زیرا مفهوم آن آزادسازی مجدد تمام این عواطف است. بنابراین او مستقیما در پی رفع حاجات خود بر نمی آید، بلکه برای رسیدن به تمایلاتش به تدبیر متوسل می شود. از نظر او غرور و عواطف مربوط به عشق در یک ردیف قرار دارند. بنابراین هنگامی که عشق از او دریغ شود، غرورش
جریحه دار می گردد. شخصیت سختگیر یا انعطاف ناپذیر از دیدگاه روانی عواطف و مشتقات آن را سرکوب می کند تا در نظر دیگران احمق جلوه نکند. او با داشتن مقدار زیادی جاه طلبی و تهاجم رقابت جویانه به حضور در اجتماع تمایل دارد. شعار او این است: من برترم و همه چیز را میدانم. در درون او احساس وحشتی عمیق از خیانت وجود دارد و معتقد است باید به هر قیمتی از آسیب پذیری اجتناب نمود. او از جریحه دار شدن می ترسد. وی با غرور سر خود را بالا می گیرد و پشت راست می کند. ظاهر خود را به شدت کنترل می کند و با بعد مادی هستی به شدت احساس قرابت می نماید. این حس شدید خودبینی بهانه‌ای به دست می دهد تا اختیار و کنترل خود را از دست ندهد. او از کیفیات غیر ارادی درونی که تحت تسلط نفس نیستند می هراسد. خویش باطنی او به وسیله حصاری از عواطف درونریز و برونریز جدا می ماند. روابط جنسی خود را نه بر اساس عشق بلکه بر اساس تحقیر بنا می کند. او با پس زدن عواطف صرفاً غرور بیشتری را خلق می کند. عواطف جنسی و عشق را از دیگران طلب می کند، اما در رویارویی با آنان به طور ضمنی گریزگاهی می یابد تا از زیر بار تعهد شانه خالی کند. این روند نه به عشق که به رقابت می انجامد. سپس با لطمه دیدن غرور به رقابت بیشتری می پردازد. او در چرخه شیطانی اسیر است که خواسته های خود را در آن نمی یابد. شکایت او در جلسه درمان، اگر اصولاً در جلسه حاضر شود، شکوه از فقدان احساسات است. با اینکه مایل است تسلیم عواطف گردد، اما اعتقاد دارد عواطف جز جریحه دار کردن عمل کردی ندارند. بدین ترتیب وجه منفی اراده او چنین است: تسلیم نمی شوم. او روابط جنسی را به عشق ترجیح می دهد، ولی این نوع روابط نیز او را ارضا نمی کنند. این روند به تضادی دو جانبه منجر می شود. هر دو گزینه اشتباه است. تسلیم شدن صدمه می زند و پافشاری در غرور به عواطف میدان نمی دهد. در روند درمانی برای حل این مشکل او باید چاکرای قلب و چاکرای دوم خود را با یکدیگر پیوند دهد. نقاب شخصی او چنین میگوید: آری، ولی. سپس خویش حقیر وارد حوزه آگاهی شده و میگوید: دیگر تو را دوست ندارم. در اثر استمرار در تمرینات بدنی این احساس فرو می‌ریزد و خویش برتر با سر دادن این شعار وضعیت را بهبود می‌بخشد. متعهد می‌شوم و عشق می‌ورزم. اینک جسم تعادل و تناسب می‌یابد و با دریافت انرژی وافر قوام می‌گیرد. در اینجا ممکن است دو نوع سپر دفاعی مشاهده شود: یکی زره یک پارچه که همچون صفحاتی فلزی در اطراف بدن قرار دارد و دیگری زره توری که همچون لباسی از زنجیر بدن را در بر می‌گیرد. نوک استخوان لگن به سمت عقب متمایل است و سرد می‌باشد. حوزه انرژی شخصیت سختگیر یا انعطاف ناپذیر. قسمت عمده انرژی در اطراف و دور از مرکز بدن است. او بیش از حد فعال است. شخصیت سختگیر شکل 13-8 را می توان به واسطه تعادل و کمال تشخیص داد. این کیفیات در حال به شکل حوزه‌ای از انرژی قدرتمند و درخشان که به طور یک نواخت در اکثر نقاط و نیز در درون بدن پراکنده شده است قابل تشخیص می باشد. حوزه اتری نیرومند، پهن و یک نواخت است و دارای رنگ آبی متمایل به خاکستری بوده نسبتاً زمخت می نماید.
تعادل و آرامش کالبد عاطفی به طور یک نواخت در سراسر آن به چشم می‌خورد. چنانچه فردی برای گشودن دریچه عواطف خود تلاشی به عمل نیاورده باشد، امکان دارد این کالبد رنگ‌آمیزی سایر کالبدها را نداشته باشد. همچنین ممکن است در بخش پسین حجیم‌تر باشد، زیرا تمام چاکراهای پسین باز هستند. کالبد ذهنی رشد یافته و درخشان است، چنانچه او مسیر جریان عشق بلا شرط یا معنویت را نگشوده باشد. کالبد آسمانی درخشش زیادی ندارد. قشاع تخم مرغی علی یا کلیشه کتری مستحکم، ارتجاعی، بسیار خوش ترکیب و حاوی رنگ‌های درخشان نقره‌ای طلایی است که البته رنگ طلایی در آن غالب است. چاکراهایی که احتمالاً پیش از شروع درمان باز هستند عبارتند از بخش پسین چاکرای اراده و چاکرای جنسی و تمام چاکراهای ذهنی. بنابراین او در زندگی از ذهن و اراده بیشترین استفاده را به عمل می آورد. چاکرای تاج و شبکه خورشیدی می توانند باز یا بسته باشند. با آغاز روند درمان و جاری شدن عواطف، مراکز عاطفی پیشین به تدریج باز می شوند. نمودار فعالیت مغزی در دو بخش جانبی و بخش مرکزی پس سری فعالیت زیادی را نشان می دهند. در انطباق با منطقه تمرکز فرد، برخی موارد بخش‌های پیشین مغز فعال می‌شوند، یعنی چنانچه او دارای فعالیت‌های ذهنی باشد، این ناحیه نیز درخشان و فعال خواهد بود. اینجا به لحاظ فعالیت در درجه دوم اهمیت قرار دارد. چنانچه فرد به رشته‌های هنری مانند نقاشی، موسیقی یا سایر هنرهای خلاقه اشتغال داشته باشد، بخش‌های جانبی درخشان‌تر خواهند بود. طبق یافته‌های من، افراد با پیشرفت در روند درمانی رشد کرده و نور بیشتری دریافت می‌کنند و با فعالیت بخش‌های جانبی پیشین و بخش پس سری مغز، الگوهای فعالیت این عضو متوازن‌تر می‌شود. هنگامی که از بالا به مغز نگاه می‌کنیم، پل‌هایی از اطراف به مرکز سر می‌رسند و شکلی مانند صلیب تشکیل می‌دهند. به عنوان مثال، هنگامی که فرد به وسیله مدیتیشن معنویت را در خود پرورش می‌دهد و در تجربیات معنوی غوطه‌ور می‌گردد، ناحیه میانی مغز فعالتر می‌شود. آن دسته از سپرهای دفاعی که برای این شخصیت بیشترین مورد استفاده را دارند، عبارتند از نمایش قدرت اراده، مرزبندی و گاهی هیستری. تصاویر 12-3 رسالت و خویش برتر شخصیت انعطاف ناپذیر. شخصیت انعطاف ناپذیر باید مراکز عاطفی خود را بگشاید و اجازه دهد عواطفش جاری شده توسط دیگران دریافت شود. او باید عواطف خود را هرچی که باشد با سایرین در میان گذارد. بدین وسیله انرژی مورد نیاز در بیرون و درون هسته وجودیش جریان می‌یابد و خویش برتر خود را رها می‌سازد. دورنمای درونی شخصیت برتر حاکی از ماجراجویی، آتش، شهوت و عشق است. در آنجا قله‌هایی برای صعود، دلایلی برای دلاوری و عشق‌هایی برای شیدایی وجود دارند. او همچون ایکاروس به سوی خورشید پرواز خواهد کرد. همچون موسی مردم خود را به سرزمین موعود هدایت می‌کند و با عشق و آتش خود برای زیستن الهام بخش دیگران خواهد بود. بدین ترتیب می تواند قابلیت مادرزاد خود در رهبری را در هر حرفه‌ای که آرزو کند به ظهور رساند و در برقراری ارتباطی عمیق با دیگران و عالم هستی ظرفیت بالایی کسب کند. او خواهد توانست در کیهان به گشت و گذار بپردازد و از زندگی خود در حد کمال لذت ببرد. در روند درمان در
ذهن داشتن تصویری عمومی از ساختار شخصیتی بیمار بسیار مفید است. این عمل شما را یاری می کند تا در مقام شفاگر در مورد هر کسی پدیده درمان را به صورت مجزا و منحصر به همان فرد به کار گیرید و بدین ترتیب عمل شفاگری را به مؤثرترین نحو انجام دهید. چنین بینشی در مورد شفاگری یعنی در نظر گرفتن آن با ملاحظه رابطه هر بیمار با محدودیت‌های وجودیش بسیار مفید خواهد بود. شخصیت شیزوئیدی باید سرحدات وجودی خیش را شناسایی و نسبت به تقویت آن اقدام کند. او همچنین نیاز دارد که وجه معنوی وجودش مورد تأیید قرار گیرد. حس برتر در این خصوص کمک شایانی می نماید. در ضمن حاله شیزوئیدی محتاج به دریافت انرژی است و بیمار باید شیوه حفظ این انرژی را بیاموزد. نشت انرژی باید متوقف گردد. حاله شخصیت کلامی باید شاد شود و چاکراهایش گشوده گردند. حدود حاله او باید تقویت شده به او آموخته گردد که باز بودن چاکرا چه احساسی دارد و به چه معناست تا خود قادر شود به وسیله تمرینات جسمی و مدیتیشن چاکراهای خیش را باز نگاه دارد. شخصیت کلامی به تماسهای زیادی با سایرین نیازمند است. شخصیت کاذب در نیمه تحتانی حاله خود نیازمند دریافت انرژی و گشودن چاکراهای تحتانی است. او باید بیاموزد که بیشتر از مجرای قلب زندگی کند تا اراده. ملایمت در امور جنسی برای او کمال اهمیت را دارست. او باید با چاکرای دوم خود با احتیاط، تفاهم و احساس پذیرش رفتار نماید. شفاگر در تماس با بخش تحتانی حوزه انرژی باید بسیار حساس و مراقب باشد. شخصیت مازوخیستی باید بیاموزد که تمام انرژی‌های راکت را به جریان انداخته آزاد نماید. بالاتر از هر چیز حدود و حریم شخصی او باید مورد احترام قرار گیرد. هرگز بدون اجازه او به این حریم داخل نشوید. هر قدر که قابلیت خوددرمانی در او افزایش یابد، سریعتر و بهتر شفا می‌یابد. درمان او همواره با خلاقیت پنهان درون او در ارتباط است. این کیفیت درونی باید شناسایی و متجلی گردد. حاله شخصیت انعطاف ناپذیر محتاج تلطیف است. او باید چاکرای قلب را گشوده و آن را با عشق و سایر عواطف پیوند دهد. لایه دوم حوزه باید فعال شود و ورود این فعالیت به حوزه آگاهی ضروری است. این عمل باید با شکیبایی توسط شفاگر انجام شود تا فرصتی کوتاه برای تجربه عواطف یاد شده برای این شخصیت فراهم گردد. انرژی های نهفته در ژرفای هسته وجودی او با عمل دست کشیدن در دسترس قرار می گیرند. پذیرش شخصیت بیمار که ناشی از عشق شفاگر است به هنگام تماس دستان او با بدن بیمار از اهمیت بسزایی برخوردار است. فراسوی ساختارهای شخصیتی با تلاشی که فرد در بعد روانی، جسمی و معنوی به عمل می آورد، حاله او تغییر می کند. متعادل می گردد و چاکراها هرچه بیشتر باز می گردند. در این حالت تصورات و سوء تعبیرات ما از واقعیت که در بطن سیستم منفی اعتقادی ما قرار دارند زدوده می شوند و بدین ترتیب سبکبالی بیشتر، رکود کمتر و ارتعاشات بیشتری در حوزه انرژی پدیدار می گردد. هنگامی که فعالیت دستگاه جذب انرژی افزایش یابد، حوزه ارتجاعی تر و سیالتر می گردد و خلاقیت افزایش می یابد. در این حال حاله گسترش می یابد و تحولات عمیق‌تری به وجود می آیند.
پس از طی مراحل فوق در وسط سر بسیاری از افراد نقطه نورانی بسیار زیبایی به رنگ نقره‌ای طلایی به وجود می آید که با گذشت زمان به گوی درخشان و با شکوهی مبدل می گردد. مقارن با پیشرفت معنوی بیشتر، این گوی بزرگتر می شود و از حدود جسم فراتر می رود. این گوی چون بذری عمل می کند که نور را به درون خود جذب کرده و کالبد آسمانی را به عنصری درخشانتر و بزرگتر تبدیل می نماید و به تدریج صاحب ادراک و قدرت تشخیص شده با ابعاد فراسوی جهان مادی رابطه‌ای متقابل برقرار می کند. به نظر می رسد جایگاه این نور در ریشه چاکرای تاج و چشم سوم، یعنی در درون غده‌های هیپوفیز و صنوبری است. با درخشش بیشتر کالبد ذهنی، قدرت تشخیص فرد نسبت به ابعاد فراسوی ماده افزایش می‌یابد و تبادل طبیعی جریان انرژی با کیهان به جزئی از زندگی او مبدل می شود. در اینجا خود را جزئی منحصر به فرد از عالم هستی می بینیم که کاملا با تمایلات آن وحدت حاصل کرده ایم. سیستم انرژی از دیدگاه ما دستگاهی برای انتقال و تبادل انرژی از محیط و تجزیه و تبدیل آن است. این انرژی پس از تنظیم مجدد با کیفیتی معنوی تر از پیش به کیهان باز می گردد. بنابراین هر یک از ما دستگاه مبدل انرژی زندگی هستیم و از آنجا که این انرژی صاحب آگاهی است، بنابراین ما دستگاهی هستیم که آگاهی را تبدیل به احسن می کنیم و می توانیم خود را دستگاه معنویگر حقیقی بنامیم. ساختار شخصیتی و رسالت هر فرد در زندگی. هر یک از ساختارهای شخصیتی مدلی از دستگاه تبدیل انرژی است که به انحراف کشیده شده و از وظیفه اصلی خیش باز مانده است. ما ابتدا انرژی را حس می کنیم و آن را در درون سیستم خود راکد و حرکت آن را کند می کنیم. این عمل را بر مبنای زندگی در باورهای منفی انجام می دهیم. به راستی ما بسیاری از اوقات از حقیقت به دوریم، زیرا بر حسب تغییرات ذهنی خود با زندگی و هستی روبرو می شویم، نه آنگونه که باید باشیم. اما این عمل ما نمی تواند مدت زیادی ادامه یابد. ما با این روند در زندگی خیش رنج می آفرینیم. دیر یا زود پیامی می شنویم که ما را متوجه اشتباهمان خواهد نمود. سپس خود و دستگاه مبدل انرژی خود را تغییر می دهیم تا رنجمان تسکین یابد. سیستم خود را از رکود خارج می کنیم و به استحاله انرژی می پردازیم. با این عمل نه تنها باورهای منفی شخصی خود را پاکسازی می کنیم، بلکه اثری مثبت بر محیط خود به جای می گذاریم و بدین ترتیب انرژی را مستحیل می نماییم. هنگامی که به گشودن قفل‌های انرژی در درون خیش اشتغال داریم، در حال انجام دادن رسالت فردی خود هستیم. این عمل انرژی درونی ما را چنان رها می کند که خواهیم توانست آنچه را که همواره می خواستیم انجام دهیم. همان اشتیاق عمیقی که از دوران کودکی در خود سراغ داشتیم، همان رویای مخفی و پنهان، این همان رسالت جهانی فرد است. آنچه که بیش از هر چیزی در زندگی خواهان انجام دادن آن بوده اید، رسالت جهانی شماست و این دلیل تولد شماست. شما با پاکسازی موانع شخصیتی خیش راه را برای تحقق ژرف‌ترین آرزوهایتان هموار می کنید. بگذارید آرزوهایتان راهبر شما باشند. آرزوهای خود را دنبال کنید که خوشبختی شما در همین است. شما جسم و دستگاه انرژی خود را به عنوان ابزاری برای انجام دادن رسالت جهانی خود طراحی کرده اید. این ابزار که تلفیقی است از انرژی و آگاهی برای تحقق بخشیدن به رسالت شما بهترین و مناسبترین ابزار است. هیچ کس دیگر صاحب چنین ترکیبی
نیست و هیچ کس دیگر دقیقاً کاری که شما می‌خواهید انجام دهید انجام نخواهد داد. شما منحصر به فرد هستید. هنگامی که جریان انرژی را در دستگاهی حبس می کنید که آن را به خاطر انجام دادن رسالت خود خلق کرده اید، در عین حال رسالت خیش را نیز محبوس کرده اید. الگوهای عمومی که در این روند محبوس سازی به کار می روند ساختارهای مختلف شخصیتی و سپرهای دفاعی نام گرفتند. تمام اینها شیوه هایی هستند که به واسطه آن از روی عادت خود را از انجام رسالت جهانی خیش محروم می کنید. رسالتی که به خاطر آن به دنیا آمده اید. این شیوه ها در عین حال بازتاب مستقیم و تجلی نکاتی از زندگی هستند که هنوز آنها را نیاموخته اید و برای آموختن همان نکات متولد شده اید. بدین ترتیب درس مورد نیاز شما در شکلی متبلور در جسم و دستگاه انرژی خود شما نهفته است. شما کلاس درس خود را ساخته اید و آن را بر اساس خصوصیات خود آراسته اید. شما در درون کلاس خود زندگی می کنید. آنگونه که خواهید دید انسدادهای انرژی در نهایت به اختلالات جسمی منجر می گردند. عکس قضیه نیز صادق است، یعنی می توان این اختلالات را ردیابی کرد و جای پای آنها را در ساختار شخصیتی یافت یا روش محبوس کردن انرژی های خلاقه را در درون شناسایی کرد. پس بیماری شما هرچه که باشد مستقیما با رسالت شما در زندگی ارتباط دارد. بیماری شما از طریق دستگاه انرژیتان مستقیما با عمیق‌ترین آرزوهایتان در ارتباط است. شما بدین علت بیمارید که در پی تحقق عمیق‌ترین آرزوهایتان نیستید. بنابراین مجدداً میپرسم دوست داشتید بیش از هر چیز دیگر با زندگی خود چه میکردید؟ بیش از هر چیزی که در جهان است در کجا خود را متوقف میکنید؟ آن مانع یا موانع را از سر راه خود بردارید. کاری را که آرزومند آنید انجام دهید و بدانید که بدین ترتیب بیماریتان بهبود می‌یابد. تمرینی برای کشف ساختار شخصیتی. خود را در آینه نگاه کنید. بدنتان به کدام یک از انواعی که ذکر شد شباهت بیشتری دارد؟ تمام جدول‌ها و مباحث مربوط به ساختارهای مختلف شخصیتی را مطالعه کنید. سپس به پرسش‌های 7 تا 10 پاسخ دهید. مروری بر فصل 13. 1. ترکیب بندی عمومی حوزه انرژی هر یک از 5 ساختار شخصیتی را توضیح دهید. 2. برترین و برجسته ترین کیفیات هر یک از ساختارها را تشریح کنید. 3. بر اساس شکل حوزه انرژی کدام نواحی مغز در هر یک از ساختارها فعالترین نواحی هستند؟ سرفصل‌هایی جهت اندیشیدن. 4. رسالت جهانی هر یک از ساختارهای شخصیتی چیست؟ 5. ساختار شخصیتی چگونه با رسالت جهانی ارتباط دارد؟ 6. بیماری با رسالت فرد چه رابطه‌ای دارد؟ 7. هر یک از ساختارهای شخصیتی را که سازنده شخصیت و جسم شماست با ذکر نسبت فهرست کنید. مانند نمونه زیر: شیزوئید 50%، کلامی 20%، کاذب 15%، مازوخیستی 5%، انعطاف ناپذیر 10%. 8. شکل 13.1 را مرور کنید و در هر مورد فهرست شده خصوصیات شخصیتی خود را بیابید. 9. شکل 13.2 را مرور کنید و در هر مورد فهرست شده خصوصیات جسمی و دستگاه انرژی خود را بیابید. 10. شکل 13.3 را مرور کنید و
در هر مورد فهرست شده روش برقراری ارتباط خود با مردم را بر مبنای ساختار شخصیتی خود بیابید. 11. با توجه به پاسخ سپرسش قبلی، رسالت فردی و جهانی شما چیست؟ 12. هر یک از اختلالات جسمی خود را به پرسش شماره 11 ارتباط دهید. 13. اینک موارد 7 الی 12 را در مورد هر یک از بیمارانتان انجام دهید. بخش 4. ابزار حسی شفاگر. وگرچه خداوند نانتان را تیر روزی و آبتان را محنت قرار دهد، اما آموزگارانتان پنهان نخواهند ماند و چشمان شما آنان را خواهد دید و گوشهایتان از پشت سر صدایی خواهد شنید که میگوید و اینک طریق این است، در آن گام نه، ولی تو یا به راست می روی یا به چپ. اشعیا 21:30-20. مقدمه. علت بیماری. بیماری از دیدگاه هر شفاگر نتیجه عدم تعادل است و عدم تعادل نتیجه به فراموشی سپردن هویت. فراموشی هویت به وجود آورنده افکار و اعمالی است که به روشی نادرست در زیستن و سرانجام بیماری منجر می گردد. بیماری به خودی خود نشانه خارج شدن ما از مسیر تعادل است و علت این انحراف از یاد بردن هویتمان است. بیماری پیامی مستقیم است که نه تنها روند بروز عدم تعادل را گوشزد می کند، بلکه پلکان بازگشت به خویش حقیقی و روش بهبودی را روشن می کند. این اطلاعات کاملا از فردی به فرد دیگر متغیر و در واقع منحصر به فرد هستند، مشروط به اینکه شیوه دستیابی به این اطلاعات را بدانیم. بدین ترتیب می توان گفت بیماری درسی است که ما به خود می آموزیم تا بدان وسیله هویت خویش را به یاد آوریم. مسلماً با شنیدن این مدعا بلا فاصله به موارد استثناء می اندیشید، ولی بیشتر این مثالها در رابطه با همین زندگی فعلی و جسم مادی هستند و بدین ترتیب با دیدگاهی محدود بررسی می شوند. اما از دیدگاه من باید فراسوی جهان مادی را در نظر گرفت. چنانچه تاکنون زیستن در فراسوی ابعاد و زمان و مکان را به عنوان واقعیت پذیرفته باشید، این را می دانید که اظهارات فوق تنها از دیدگاه وحدت و تندرستی مطلق قابل درک است. چنانچه خود را نیز جزئی از این کلیت و در واقع خود کلیت در نظر گیریم، این اظهارات بسیار دلپذیر خواهند بود. مبنای این طرز تفکر یگانگی فردیت و کلیت است، بدین معنی که کل متشکل از اجزاء منفرد است و بنابراین اجزاء منفرد نه تنها بخشی از کل، بلکه آنگونه که در الگوی هالوگرام دیدیم خود کل هستند. در روند رشد فردی من، یعنی سالهایی که در مقام مشاور به مشاهده حوزه‌های انرژی می پرداختم، دو تحول اساسی رخ داد که بر روش کار من تأثیری بارز به جای گذاشت. نخستین تحول عبارت بود از دریافت راهنمایی از آموزگاران معنوی در طی جلسات شفاگری. به عنوان مثال راهنمایی در مورد روش کار در جلسه درمانی. در نتیجه در جستجوی اطلاعات به خصوصی برآمدم که به سطوح مختلف حوزه انرژی مربوط می شد. دومین تحول آغاز روند رشد و توسعه کیفیتی بود که من آن را باصره درونی می نامم. در نتیجه مانند اشعه ایکس قادر به رؤیت داخل بدن افراد گشتم. بدین ترتیب حوزه فعالیت من به تدریج از مشاوره به شفاگری معنوی انتقال یافت.
عمل شفاگری در ابتدا مکمل روند درمان و به تدریج به هسته مرکزی آن مبدل شد، زیرا حوزه عمل آن بسیار فراتر از درمان بوده تمام ابعاد روح و جسم را در بر می‌گیرد. اکنون وظیفه من مشخص شده بود. من روح را شفا می دادم، یا به عبارتی دیگر مجرایی می شدم تا روح از طریق آن هویت خیش را به یاد آورد و دریابد که در اوقات فراموشی، انحراف و بیماری کدام جهت را در پیش گرفته است. از نظر من این کار بسیار پربار است و در هنگام تجربه انرژی های برتر و حضور وجودهای شفاگر فرشته آسا سرشار از اعجاز است. در عین حال رویارویی با رنجی که محصول هر بیماری هراس‌آور جسمی است، نوعی جسارت و مبارزه طلبی است که هر شفاگری برای آموختن وظیفه خود تا حدودی نیازمند تجربه آن است. در این گذر میبایست با حوزه‌های انرژی و روح‌هایی مواجه می‌شدم که به طرز وحشتناکی با عدم تعادل دست به گریبان بودند. در نهاد بشریت رنج، تنهایی و اشتیاقی عظیم برای آزادی نهفته است. کار شفاگر کاری عاشقانه است. شفاگر به این مناطق آکنده از رنج در روح رخنه می کند و به آرامی امید را در آن بیدار می نماید. او با ملایمت و ملاطفت خاطره باستانی هویت را در روح بیدار کرده، با بارقه الهی نهفته در هر سلول بدن ارتباط برقرار می کند و به آرامی به آن یادآوری می کند که همکنون نیز خدایگونه است و با برخورداری از این کیفیت همسو با اراده و مشیت خلقت بدون لحظه‌ای توقف و به سوی تندرستی و وحدت با آفرینش به پیش می رود. در چند فصل آینده در مورد روند بیماری و مراحل شفاگری از دیدگاه آموزگاران معنوی بحث خواهیم کرد. برخی از تجربیاتم را پیرامون هدایت معنوی در سطح حرفه‌ای ذکر خواهم کرد و با ذکر جزئیات بیشتری درباره حس برتر، نحوه عمل آن و شیوه یادگیری این استعداد سخن خواهم گفت. همچنین نظریه هیوآن را درباره حقیقت خواهیم شنید. ادراک این مطالب از این جهت اهمیت دارد که آموختن روش‌های مختلف شفاگری که موضوع بخش 5 کتاب است، بدین وسیله تسهیل می‌گردد. در اینجا یک بخش دیگه از کتاب حال درمانی با دستان شفابخش به پایان رسید. امیدوارم که براتون مفید بوده باشه و من رو حمایت کنید. تا درودی دیگر، بدرود.